من دیگه نمیخوام با تو زندگی بکنم. با در نظر گرفتن همه شواهد و مدارک، این دادگاه متهم احمد علی پسر عزیز علی رو به 3 سال حبس و پرداخت 200,000 روپیه جریمه و همینطور امضا کردن روی برگه های طلاق محکوم میکنه. جناب قاضی به حرفم گوش بدین. جناب قاضی به حرفم گوش بدین. جناب قاضی من هیچ کاری نکردم. جناب قاضی 3 سال حبس. چرا؟ من نمیتونم تحمل کنم. جناب قاضی لطفاً بهم رحم کنید. مریم یادت باشه تو رو راحت نمیذارم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.